برم بیگناه اعدام شد به خاطر من که دخترش بودم، ناموسش بودم. من نمادگی ملت روبن هتاتم، وقتی مرگ میشه جریمه انضباط. بالا دارت تو فرصتی واسه نصیحت نی، ما که میریم اما تو میمونی نصیحت نی، ما که داریم میریم فقط تو رو جون مولا. اون بچه رو نیار واسه یه تماشا، نظر از الان ذهنش درگیر داشه، نظر این صحنه رو مغزی سواشه. اونم فردا وقتی که فشار بش بیاد، اونم وقتی بزرگ شد و حدشو بخونم، وقتی عصبی شد از بدی اوضاع زور میشه منطقش توی اجتماع. اونم میگه چون همه بدن اونم بد میشه، توی کنکور بد زندگی رد میشه. ما بد بودیم شما اما بدتر بود، یه جنبی میزنه دت زمین خیلی زود. کدوم ما که یه جوری داریم میریم فنا، اون بالا یا خوشحالترم میشن دادا. ما که رفتیم اما تو یکی مثل من نباش، چیزی رو بذار زمین قلم بردار بجاش. حالا منم اونجا و چشای تو تنابه دار، بکش صندلی رو از زیر پام سر کن. شب روزتان خوش. به اعدام بس است برنامه ای از سازمان حقوق بشر ایران خوش آمدید. من احمد رفعت هستم. این برنامه یک ویژه برنامه دادگاه بین‌المللی مردمی آبانه. برخی از کسانی که به عنوان شاهد در دادگاه بین‌المللی مردمی آبان حضور پیدا می کنند، به دلایل امنیتی و برای حفظ جان با یک شماره معرفی می شوند. چهره آنها نیز پوشیده است و در برخی موارد حتی صدای آنها نیز صداگذاری شده است. آوردن شاهدانی در اینچنین دادگاهی کار ساده‌ای نیست. احتیاج به روند طولانی و پیچیده اعتمادسازی و همزمان راستی آزمایی دارد. دادستانی این دادگاه این وظیفه را به عهده مریم فومنی گذاشته بود. دادستانی ممکنه توضیح بدین چگونه تونستین این اعتماد رو برقرار کنین و راستی آزمایی کنین؟ بله، همینطور که گفتید یک سری از شاهدای ما با چهره های پوشیده شهادت میدن و یک سری از اونها که ممکنه از روی صداشون شناخته بشن حتی براشون صداگذاری میشه و یک نفر دیگه توی گوشی عین کلماتی که اونها میگن رو میشنوه و تکرار میکنه. ما خب دلیل اینکه چرا محافظت شده شهادت میدن به خاطر این هستش که دلایل مختلفی داره. بعضی از اینها داخل ایران هستن و مثلا خانواده هایی هستن که بسیار زیر فشار بودن تو این سالها، بسیار تهدید شدن، نگران جان بقیه اعضای خانوادهشون هستن و علارغم اینکه براشون خیلی سخت هست و طبیعتا دوست دارن که بیان اسم عزیز از دست رفتهشون رو با صدای بلند بگن، ولی محافظت شده شهادت میدن که هویتشون مشخص نباشه. یک بخش دیگه از اینها مقامات مطلعی هستن که ما در این دادگاه داشتیم، شاهد 185، امروز شاهد 195. اینها هم بنا به حالا هم دلایلش مقدار مختلف هستش. خب طبیعتا دلیل اول این هستش که امنیتشون حفظ بشه و مثلا شاهد 185 رو ما می‌خواستیم که کامل مشخص نباشه که این اصلا از کجا هستش، دقیقاً در چه سمتی رو داره. همه اینها رو خواستیم خیلی محافظت شده نگه بداریم و مثلا شاهد 195 ولی جای امنی هستش. ما نگران امنیت خودش نبودیم ولی نگران این بودیم که در فضای عمومی از چهرهش شناخته بشه و به خاطر همین باز تصمیم گرفتیم که علارغم اینکه خب یک سری اطلاعات راجع به اینکه این کی هست و کجا کار میکنه و اینها، ولی همچنان صورتش محافظت شده باشه و همچنان صداش تکرار بشه. ما به هر حال این شهادت هایی که این عزیزان تو این دادگاه میدن خیلی مهمه، ولی خب مهمتر از هر چیزی حفظ امنیت خودشون هست. به خاطر همین این لایه های امنیتی رو گذاشتیم. و حالا اینکه ما چطور اینها رو راستی آزمایی میکنیم، خب من در روز اول دادگاه گفتم که هویت این افراد، به خصوص افرادی که مقاماتی دارن و افراد مطلع هستن، ما کارت‌های شناساییشون، پاسپورت‌هاشون رو چک کردیم، مدارکی به ما دادن که اون شغلی رو که اینها دارن و بر اساس اون شغل این اطلاعات به دستشون رسیده رو هم ما مطمئن بشیم که این هم درست هست، این تایید بشه. و خب ما الان یک سال و نیم هست با این شاهدها در ارتباط هستیم، یعنی این اعتماد متقابل بین ما ساخته شده. ما خیلی وقتا ما با خیلی از اینها واقعا مرحله به مرحله اومدیم، یعنی خیلی از اینها اول که تماس میگرفتن میگفتن سلام، فقط یک سلام برای ما میفرستادن و بعد ما پاسخ میدادیم که خب بله ممنون که با دادگاه بین‌المللی مردمی تماس گرفتین، چه کمکی از دست ما برمیاد، چه کار ما میتونیم بکنیم. واسه اینکه ما نمیدونیم اینها در چه موقعیتی هستن، ما فکر میکردیم که شاید الان گفته سلام جای امن بوده، فردا شاید این
آدم توی اتاق بازجویی باشه و خیلی مراقب بودیم و این مراقبت توی تمامی لایه ها انجام می شده. یعنی ما واقعا هر بار که تماس می گرفتیم فکر می کردیم که شاید الان این شاهد در اتاق بازجویی باشه، شاید الان یک نیروی امنیتی بالای این شاهد باشه. همیشه یک طوری حرف می زدیم که اجازه بدیم خود اونها اگر راحت هستن حرف بزنن، ولی خب دیگه ما می شناسیم. ما بارها میگم از یک سلام بعضی وقتا شروع می شد، بعد کم کم می گفتن که خب ما می خوایم راجع به آبان شهادت بدیم، بعد کم کم می گفتن، بعد ما می فهمیدیم که طرف مثلا پسرش کشته شده، این طرف یه مقام مثلا مطلعی هست که می خواد اتفاقا شهادت مهمی بگه. ولی خب تو یک سال و نیم گذشته ما با هم در تماس بودیم، چهره های ما رو دیدن، ما چهره های بعضیاشون رو خودشون این اعتماد رو کردن که ببینیم، تماس های ویدیویی داشتیم موقع مصاحبه ها. برای این روز به خصوص هم ما کاری که کردیم این هستش که قبل از این که حتی روز دادگاه اینها بیان و ماسکشون رو بزنن، ما اول چهره بدون ماسکشون رو دیدیم، واسه اینکه ما برای همه چیز یعنی فکر کردیم که خب لازم هستش که یعنی همه چیز رو محکم کاری کنیم. یعنی حتی قبل از اینکه ماسکشون رو بزنن و بیان جلوی دوربین دادگاه، ما اول میبینیمشون، سلام علیک میکنیم، چهره بدون ماسکشون رو میبینیم و بعد میخوایم که خودشون رو بپوشونن، هم برای اینکه مطمئن بشیم کسی که ماسک زده همون شاهدی هست که ما در یک سال و نیم گذشته باهاش در ارتباط بودیم، و هم برای اینکه مطمئن بشیم که خوب خودشون رو پوشوندن، همه نکات امنیتی رو رعایت کردن. و بله ماجرا اینه. یک مسئله دیگه راستی آزمایی مدارک و اطلاعات، چون در این نوع مواقع بعید نیست که نهادهای امنیتی در جمهوری اسلامی بخوان یک سری اخبار غیر واقعی رو بدن. بله. شما پخش کنین گذشته اتفاق افتاده، بعد اونها به راحتی بتونن نفی کنن. دقیقا همینه و ما موارد اینچنینی هم داشتیم، یعنی مدارک و اخبار خیلی شوکه کننده‌ای به دست ما رسید ولی ما نتونستیم اونها رو راستی آزمایی کنیم. یعنی مدارکی بودن که با مهر و سربرگ و امضا و همه اینها رو هم داشتن، ولی خب در نهایت با بررسی همه اتفاقات، با بررسی گفته های شاهد، اتفاقاتی که افتاده بودش، بررسی روندی که میدونیم توی جمهوری اسلامی توی حکومت هستش برای رد و بدل کردن اطلاعات، ما نتونستیم راستی آزمایی کنیم و با اینکه بسیار تکان دهنده بودن ما اونها رو کنار گذاشتیم و بعضیاشون هم حتی یک بخشش رو تونستیم راستی آزمایی کنیم. ولی ما قرارمون بر این هستش که اگر یک شاهدی ما حتی یک بخشی از گفته هاش رو نمیتونیم راستی آزمایی کنیم، متاسفانه مجبوریم کلش رو بگذاریم کنار. حتما با قضات این رو مطرح میکنیم که همچین مدارکی به دست ما رسیده و این شرایط رو داره، چیزی از قضات پنهان نگه داشته نمیشه، ولی اینکه به عنوان مدارک اصلی که ما تونستیم تایید کنیم ارائه بدیم، این کار رو نمی کنیم و نهایت سعی خودمون رو کردیم با هم از کسانی که متخصص هستن، که به هر حال از اینجا که عکس ها رو، نامه های اداری رو، اینها همشون یک فنونی هستش که تو به هر حال تا یک حدی میتونی شناسایی کنی که چقدر درسته، چقدر ساختگی هستش، ما کمک گرفتیم از متخصصا و خود اعضای تیم دادستانی هم یک دوره یک هفته ای رو ما شرکت کردیم برای اینکه بتونیم مکان ها رو شناسایی کنیم که این مکانی که تو این ویدیو هست و شاهد میگه که اینجا هستش، ما اطمینان داریم به گفته شاهدانمون، ولی خودمون هم لازم داریم بر اساس نقشه، بر اساس همه مواردی که هستش، اینها رو شناسایی کنیم. در ادامه بخشهایی از صحبتهای سه شاهد که اطلاع دقیق و دست اول از سیستم سرکوب در جریان تظاهرات آبان 98 را داشتند برای شما انتخاب کردیم. اولی شاهد شماره 185 است که در یکی از شهرهای ایران معتمد امام جمعه شهر بود. بعدی شاهد 195 یک سرگرد نیروی انتظامی است که به مامورین تحت فرماندهیش گفته بود از شلیک به سمت معترضین خودداری کنند. تصمیمی که بازداشت، حبس انفرادی و حکم 5 سال زندان را برای این افسر نیروی انتظامی به دنبال داشت. شاهد آخر، شاهد شماره 399 یک افسر امنیتی است که از سازماندهی زندانیان خطرناک و اوباش و مجهز ساختن آنها به اسلحه های غیر مجاز برای حمله به معترضین میگوید. در روز جمعه بود که بنزین قیمتش 3 برابر شد و در شهر ما به صورت پراکنده و مسالمت‌آمیز مردم تجمع‌های اعتراضی انجام دادند. و در روز شنبه
که فردای اون روز بود این تجمعات یکم شکل پیدا کرد، ولی هنوز آرام، هنوز آرام بود و اینها، و تا ظهر شنبه خیلی شهر شلوغ شد، شهر شلوغ شد و اینها مراکز رو تعطیل کردند و مردم تو خیابون بودن. ساعت 6 عصر شهر شلوغ شد، شنبه 6 عصر، و فاجعه از ساعت 10 شب شروع شد که اینترنت قطع شد. و زمانی که اینترنت قطع شد و مردم هم تو خیابان بودن، شعارها و اغتشاشات پراکنده ای آغاز شد. آغاز شد در روز شنبه، خب زیاد هنوز عمیق نشده بود تا روز یک شنبه صبح که آیت الله خامنه ای در درس خارجشون، ضمن اینکه مردم رو مثلا امید داشتن که رهبری طرف مردم رو بگیره، ناگهان رهبری گفت که من تخصص ندارم، و همین باعث شد که یک جورایی شهر در فوران بکنه و شهرمون، شهر ما بیشتر. خب درگیری ها زیاد شد، درگیری ها زیاد شد، بانک ها به آتیش کشیده شد و مسائلی از این چنین، و نهایت امر این شد که نیروی انتظامی به وسیله سلاح گرم وارد عمل شد و در بعضی از مناطق شهر ما مردم رو با گلوله مورد هدف قرار دادن. و روز یک شنبه قضایا جمع نشد، قضایا جمع نشد و شورای تأمین شهر به ریاست فرماندار تشکیل شد با حضور امام جمعه، فرمانده سپاه، فرمانده ارتش، وزارت اطلاعات، دادگستری، مدیر دادگستری، همه جمع شدن. امام جمعه گفتن که من خودم نیرو دارم، و نیروهاشون هم یک سری از اوباشین بودن که با زنجیر و پنجه بوکس و اینها، و بنده هم در اون جلسه بودم، اومدن بیرون به دستور امام جمعه و خیلی از مردم رو با لباس شخصی تحت عنوان نیروهای بسیجی و حزب اللهی مورد ضرب و شتم قرار دادن. و همین کماکان قضایا ادامه داشت و تو تمام محلات، تمام خیابونها متمرکز نبود، به خاطر همین نمیتونستند کنترل کنند. یک سری نیروی دیگه وارد کردند، نیروهای گردان امنیتی امام علی و گردان نوپا وارد شدند، مجهز به سلاح‌های قناصه و جسه، که مردم رو دستور داشتند، اینها دستور کتبی داشتند که معترضین رو اگر نتونستید کنترل کنید و نیروی انتظامی پشتیبانی کنه اینها رو، اینها کمر به بالا و حتی توی سر شلیک کنند. که حتی جلسه بعدی اومد زیر نظر سپاه، یعنی وضع خراب شد و از دست فرماندار خارج شد، اومد دست سپاه، که امام جمعه برگشت به اینها گفت که قضایا رو تمومش کنید تا آخرین نفر که نره خونش و شهر آروم نشه، شما بیستید جلو اینها و هر کاری که میدونید بکنید، و حتی اگر هم خون هم ریخته شد مسئولیتش با من، گناهش با من، حضرت آقا ناراحته، باید این قضایا جمع بشه. و نهایت امر قضایا تمام شد و در شهر ما، من چیزی که حالا آمار و چیزی که خودشون میدادن به ما عددی، بدون نام اشخاص بالغ بر 120 نفر کشته شده بودن در شهر ما.
حالا این در مقیاس که تو ایران بخوایم حساب کنیم خب یه رقم بزرگی میشه. شهر ما انقدر کشته داده بودن ولی گواهی فوت کسانی که صادر میکردن با عناوین دیگه بود، یعنی از شورای تامین دستور میرفت از سپاه و فرمانداری و دادستانی که شورای تامین بودند و علت مرگ رو چیز دیگه ای پزشک قانونی می نوشت و اینها رو دفن می کردن و به خانواده ها تذکر می دادن و می گفتن بچهتون فلانجا هست یا عزیزانتون فلانجا هستند، این قبرشه. این تا روز اغتشاشات بود. بعد از این قضایا ما رفتیم بازدید، یعنی اومدن به آقا گفتن که برین بازدید از کسانی که بازداشت شدند، برید اونا رو بازدید کنید. خب زمانی که حدوداً دو هفته بعد بود ما از این ور اون ور میشنیدیم بعضیا که زیاد کاری نکرده بودند یا بستگانشون وضعیت خوبی داشتند تونسته بودند با رشوه بچه‌هاشون رو بیارن بیرون. یه عده دیگه مونده بودن توی بازداشتگاه ها که اینها وضعیتشون از اونهایی که کشته شده بودند من به جرأت میتونم بگم که بدتر بود. یعنی در مورخه 23 آبان 98 نزدیک به 60 نفر نیروی تحت امر تحویل بنده شد که به یکی از شهرهای یکی از استانهای ایران ارسال شوم و در مدرسه‌ای که قبلا پیش بینی کرده بودند استقرار یابم. از 23 تا 25 از 25 به غایت 21 تا 1 آذر اونجا مستقر بودیم. در 20 اعتراضات مسالمت آمیز شروع شد و نیروهایی که تحت نظامت ما بودند به ما سپرده شدند. استقرار نیروهای لباس شخصی و شبه نظامی در 4 ضلع بالای ساختمان فرمانداری، بانک سپه و مجتمع مسکونی حوالی اون که با مدیر مجتمع هماهنگ شده بود و استقرار برای فیلمبرداری و سلاح‌های مستقر در بالای پشتبان، کسب تکلیف و دستور تیراندازی به توسط شورای تامین شهرستان که متشکل از فرماندار به عنوان رئیس شورای تامین و رئیس یا نماینده اداره اطلاعات شهرستان، رئیس دادگستری، فرماندهان نظامی اعم از سپاه، نیروی انتظامی و ارتش تشکیل می شود و هر گونه دستور صریحی از طرف شورای تامین مبنی بر برخورد با سلاح گرم یا سرد توسط این شورا انجام می شه. اعتراضات مسالمت آمیز مردمی کاملا مسالمت آمیز بود و به من دستور استقرار نیروها در حوزه ماموریتی هم صادر شد که بنده هم نیروها رو کاملا توجیه کردم که در هر شرایطی حق استفاده از سلاح گرم را ندارند و تعداد نیروهایی که به نظر خودم از سعی صدر بالاتری برخوردار بودند رو سلاح گرم در اختیارشون گذاشتم، اما کامل اونها رو هم توجیه کردم.
تذکرهای کلامی سعی در آرام کردن و توجیه معترضین داشتم که خوشبختانه بدون هیچ مشکلی و مانعی انجام شد. افراد معترض و تجمع کننده هم نهایت همکاری رو با مامورین داشتند و برخورد مؤدبانه و از هر گونه تنشی هم جلوگیری کردند. تا اینکه توی قسمتی از شهر صدای تیراندازی های ممتد به گوش می رسید، صدای رگبار اسلحه های کلاش و تک تیرانداز های بداگانوف اگه اشتباه نکنم به گوش شنیده می شد، تا اینکه یک عده مسلح با لباس های شبه نظامی و مسلح با تیراندازی های بی جهت با قصد ایجاد ارعاب و وحشت برای معترضان به سمت اونا حمله ور شدند و بعد از یه مدتی دوباره یه گروه های تشکیل و فریاد نیروهای این گروه های مردمی با فریاد نیروی انتظامی حمایت حمایت رو سر دادن. تا اینکه توسط یکی از عوامل سپاه با بیسیم با من تماس برقرار کردند و دستور دادند که بایستی نیروها رو به بلوار مرکزی شهر و پمپ بنزینی که در اونجا واقع شده بود اعزام کنم، که من امتناع کردم چون در سلسله مراتب کار بنده نبود. نیروهای تحت امر من میبایستی با سیاست فقط مانع تخریب از سوی معترضان میشدند که ناگهان لباس شخصی های مسلح به سلاح‌های گرم و نیروهای سپاه و افرادی که لباس محلی اون شهر رو داشتند شروع به تیراندازی به صورت رگبار به سوی مردم کردند، که این موضوع باعث افزایش تنش و تحریک معترضان شد. نیروهای سرکوبگر تا جایی که بنده خبر دارم شامل نظامیان هم از پرسنل اداره اطلاعات، نیروهای سپاه و نیروهای سایر ارگانهایی که احتمالاً کارمندهای دولتی و نیروهای نظامی که شروع به تیراندازی می‌کردند بدون هیچگونه اتیکتی هم بودند. تیراندازی نیروهای آتش به اختیار بدون هیچ حساب و کتابی و حتی در خصوص مهمات مصرفیشون مورد هیچگونه مؤاخذه‌ای قرار نمی گرفتند، در حالی که نیروهای انتظامی در صورتی که مهماتی هم مصرف می کردند
در آخر تعداد آنها باید صورت جلسه می شد. 25 اسفند طی حکمی از شهم نهم بازپرسی شهری که اسمش رو نمیبرم، بنده بدون احضار در محل کار به توسط نیروهای امنیتی جلب و بدون هیچ گونه توضیحی به بازداشتگاه اطلاعات سپاه بردند. و هفته ها در سلول انفرادی گذروندم. تحت شدیدترین شکنجه های روحی و روانی، جسمی نبود. تا حدی که فقط یک نمونه از شکنجهش رو خدمتتون، خدمت قضات محترم دادگاه عرض کنم. برای من که در انفرادی به سر می بردم، یک برگه پزشکی قانونی درست کرده بودند. مبنی بر این که خانواده من در حین عزیمت به شهر دیگری در حین مسافرت تصادف کردند و جنازه اونها در سردخانه است. این برگ جلی بود که به من نشون میدادند. وظیفه‌اش این بود که با استفاده از زندانیان جرایم خشن اونها رو با سلاح‌های غیر سازمانی، مثل سلاح‌هایی که از رده خارج شده، اسلحه‌هایی که قدیمیه دیگه هیچ استفاده‌ای تو سازمان ازش نمیشه، یا انواع سلاح‌های سرد، این گلوله رو به نیروهای سازمانی مثل نیروی انتظامی و پلیس و غیره وصل بکنن، بندازن گردن گروه‌های محارب به اصطلاح. یه سری تیرهای دو زمانه هست که بیشتر تکتیر اندازه استفاده میکنن از این گلوله ها. اینها داخل داخلشون مواد منفجر است. وقتی که به بدن اصابت کنه جراحت خیلی بزرگی ایجاد میکنه. از این گلوله ها فقط به قصد کشتن استفاده میشه، نه برای زخمی کردن. و گلوله های ممنوع هم هستن. حقوق بین الملل ممنوعه، برای اینکه تیرهاییست که 100% برای کشتن استفاده میشه، اصلا برای زخمی کردن نیست. در زمان جنگ هم عراق فقط بیسیمچی ها رو با این میزد که مطمئن شده که اون بیسیمچی میمیره. این گلوله ها اصلا زخمی نمیکنه، چون هم اثرات گلوله معمولی رو داره، هم مواد منفجره ای که هنگام جراحت باعث مرگ میشه. این دو کار همزمان صورت میگیره در مورد این سلاح ها. این زندانیا رو من استخدام نمی کردم یا واحد تحت امر من. اینا از طریق سیستم های حفاظت اطلاعات گلچین می شدن، آموزش داده می شدن برای انجام این کارها. هر جا که تظاهراتی اغتشاشی بود اینا باید وارد مردم عادی می شدن، تظاهرات رو به سمت ایجاد خسارت، صدمه زدن به اموال عمومی، به سمت آشوب ببرن که در واقع دولت این قدرت رو پیدا بکنه که بتونه سرکوب کنه. در واقع به جای سرکوب در حالت آرامش از سرکوب به وسیله قوه قهریه استفاده بکنه. کار اینا در واقع اینه، قاطی مردم شدن و سمت و سوی بردن تظاهرات اون طرفی که سناریوی خود حکومت نوشته شده سوق بدن. و اینا هم تاریخ مصرف دارن دیگه. بعد اینکه تاریخ مصرفشون تموم میشه یا به صورت تصادف یا اووردوز مواد مخدر از بین میرن، تا اونجایی که من اطلاع دارم. اعدام و سست ویژه دادگاه بین‌المللی مردمی آبان در اینجا به پایان میرسه. ما البته سعی خواهیم کرد این دادگاه و آنچه در این دادگاه گذشت رو در ویژه‌نامه‌های دیگری و همچنین برنامه‌های عادی اعدام و سست پوشش بدیم. تا برنامه بعد شاد و تندرست باشید. Rain
میخن که سنگ مثل امثال منو با یک کیلو برین میخرن و میندازن جلو. 30 ساله که کوچه خاکیامون خاکیه، آسفالت خوبه خوبه اما واسه مردن که کسی مثل منو جلو رو دار بزن. یه مش مریضم واسه نو تخمه بشکن که فیلم میگیری وقتی یکی جو میکنه.